چه صافونه چی میگی؟ تو میگی که میگم دی مثلا کش قاطی مثلا میگه من هم میگم اما سیسی میگم میگه مثلا کش دیگه میگم من دیگه چه سیسی هستی دیگه خاطر تو واسه نه انا حاضر نشم لا چه صافونه چی انا چی مثلا تو اما چی بگم بس بعد انا خودت آرزو بس ده والله في فرامل بس تاخذ انا صاحبي تقول ليش ما مش عارف بس ده بس بس ده يقوم من بره بس بس مش بس نفس شرف مني اخون بطاقتي نوم بطاقتي حتى زمان بطاقتي نوم قرار بطاقة مثلا حتى لما يتشاش منه خلاص حتى مش لازم تصل بترو ما هذا اليوم يجي كتابي مش من يجر بس انا كنت عامل واجب دراسه زي انا صار جاي كنا عصابش طول بيجي كنت يعني مجنون سلام خیلی صبح خیر خسته نباشی. بله دیدم خواهرم گفت رفتین آرزو رو آوردین. جریان چیه آقا احمد؟ آقای پراتوناسش دوش وکیل ما ایرو نون بخوارز روزی دایانه وکیل ما ایرو بعد احمد البته وشی گوبی چه قضیه نباش در نیون نهم در وکیل گوی ما هیچ راهی به خاطر هیچی آرزو بره زندان همیشه زندان واسه ظلمش سنگین بود نوریم ولی یه راهی سیمون گفت که ایتالیم آرزو نگران ایرو باش اعتراف بشیم یه جورایی خم گولش بزنیم قریبش بریم تا منتی کنه. یعنی چی؟ من متوجه حرفتون نمیشم. چه اعترافی؟ جریان چیه آقا احمد؟ زندونیش بخاطر او پرونده دوم خماس نوشتیم. خب ما شاهد آنچنانی نوشتیم که بخوایم محکوم بشیم ولی به خاطر دفعی چیزایی سخن خریدن گوش شاید کلا مثلا به خاطر شرایط زنجم چیزی شاید کلا 10 روز و کمتر میزنیم ولی به خاطر شرایط آزاد شد. الان باید بزنیم و وکیل شناختنش از قبلا نشستم باهاش صحبت کردم با آقای همسون زجانی ما داریم با چه کنیم چه نقلشیم اون برام دفتر دیگه نه آقا دفترمون تعطیل خیلی همین یه تو شما همین رو با ما صحبت کرد که آقا شما به خاطر پرونده چی نوری میتونه آزاد زیاد محکوم کنید خودتون بزنید چه الان یعنی که شما مدرک مستقیمی برای اینکه آرزو بچه رو کشته باشه نداری که یعنی ثابتی که اون مستقیم در این کار نقش داشت. ولی دیگه باید صحبت کنیم بیام خوش درآمد آقا نقشش تو دارم باید انالیز کنیم بزنید دوباره ری و زندون آزادش کنیم سعی کنیم رفتار تا باش خوب کنیم که بتونیم مثلا خوش بتره علنا و زبونی بود آقا می بلان برسه پس شما آورد در بتونیم کار کنیم دیگه یه مدرک ماشین بعدش داشته بود که بونیش می زندان یا آزاد نمود الان هم ما به سعی کنم مثلا با خریده چنین رفتار که بعد خب آرزو رو با آرزو جنگ بیارم. یعنی میخوایم فری بهش بدین که ازش مدرک بگیرین که دوباره بندازین زندون. آره که به حکم سنگین‌تر باشه. میخوام با وکیل من نخواستم قبول کنم. یعنی الان باید رابطه این تو خدیجه باید توی نقش بازی کنین یعنی که با هم دیگه خوب نیستین و تو خدیجه رو مقصر بدونی. آرزو نمیخواد نه اجورا هم نه چی مثلا آرزو متوجه و آرزو خوش دونه چه احمد هیچ وقت نمیبرد ما یه جورایی رفتار کنیم که واقعیت رو نظر بیاییم ولی من
مطمئنم آرزو الان نیا کن خدیجه خانم، تو الان باید اگه آرزو مثلا بلند شد رفت پیش احمد، هی به احمد بگو که چرا آرزو رو آزاد کردی اینا. بلند شد. آره حالا شروع کن. منم اگه بتونم هر موقع که آرزو حرف بزنه خب یه ویدیوش ضبط میکنم. خیلی ممنون آرزو. یه چی وقتی آزاد کردی آوردین اینو میگه الان باید بایش به زندان. سه وقتی آزادش میکنه. من تو گفتم آزادش نکن به زندان. میلش خیلی ساش میبندم میلش کنن حرفتون چیه؟ نباید آزادش بچردی خسته که من تو وقت بخواد تو بلند منو ولی منو وردی اگر تو بچه منو کشت الان سی خوش اومده دراز چشیره. خدیجه دوش من با تو حرف نزدم، من گذشته تمام اگر تو وقتی تو فراموش کنم کار خشم بچه منو کشتی فکر چیه؟ بلند منو خدیجه ولی ویلش کن من نمیتونم صاحب نه من باتونم خوش اما من تو گفتم یه نه آزاد نکن به زندان و تو گفتم یا نه خب میدونم آقا تو گفتی یعنی گونده هر چیزی من دوش با حرف نزدم من چه صافره چی که تو گفتم نیتام اینا ببینم یه بچه من کشت قاتل بچه منه دو من دوش با حرف نزدم من هم مثلا چیزی نگفتم الان چطور من دوش دادم آقا هر چی من گذشته میکنم روانی چه صافه خوبه تکیه بچه کنی نیر بخواستم شبتبان دیوونه شبتباستی بچه کنی کوبه تکیه یا کوبه تکیه بچه خودکشی بچه خودکشی تقسیم فراموشی داره فرصت اشتباهی داری تقسیم تو فرصت من اشتباهی کردی کارتنه تعبه دارم تو قاتلی بالاخره قاتله چی نزد باشه چه تقسیم بده من تصوری خود فراموشی داره فرصت اشتباه کردی اما به سما من چطور مدر چیزون چی بچه من کشته من دوش با حرف نزدم من مثلا دونم آقا هر چی بین شما تا بیتمون گو ببردن آرزوی کار من خب با من دوش با حرف نزدم به خاطر میگم آرزو نزدم من نیترم بیا ایدو نیترم اصلا بگی این قاتلی بلش بچه دوش موافقه بیرون بود از زندان آزادش کنی فقط بخاطر همسایه بیرون بخاطر ما همسایه ولی الان نیترم با قاتلی بچه هم کردی اشتباه کردی وقتی دیونه از زندان آزاد بود که گفتم آزادش میکنم یه فلسنه و من دویم زنگ نزی باشه هر شرایط زنجیر چشم من دویت گوشته رفتی با یه عروسی چه دیگه تو بزنی الان همش گوشته رفتی از زندان آزادش نیخوام فقط تو هم بکنی نیفهمی گم زندان بیا خانه چرا یه چیز امر زندان گم چیزی هست که مردم تو بچه خب بیا معلومه مشکل چیه چه سقرت سقرت هست خوزی داری صورت چه عمل دارم صورت هست عمل دارم صورت هست تو بچه منو کشتی الان هم تو مادر تو واسریه بیام مادر چیزی نه هستی صورت عمل دارم واسه آزاد شده باز حرف بزن سقرت چیش بگم سقرت هستی دارم ایزی چه عمل دارم من خواهد صورت یا تو صورت یا چه صورت هستی روانی اما چه نیست خود الان رفتی قاتل بتونه اما رفتم سینما بزنم دیوونه آشغال برداشتی بالا آوردی یا دوباره به حرف دارید گوش دارید اصلا ایره نیاز کن اما دو چه تو خب من رفتم تو حاضر درد بیازورن میاد چه صافت سکا هر کاری ها بیتونه بدو باید بوم زدم سکتا باید مردک دوست عمل بام نویس عمل بام بده چه صافت خاک مستقیم عبارت از ایسیت ندیها یبدرتون دیخه دیالا سکت از زینه هستید یه دیزقه هستید تو به هر تبتی گفت یبدرت نیه رفت همه با ایده همون اول ایتون به هیچ توازن اونجای بامره سی زندگی نبی همون اول بحثی با دست دیزا چیتون کنه سعیکات و باشو زیاد در بس مکنید سنگی خدمت دتن دوش زندان آزاد شد آوردن دیرو حرف من بعد زیاد با هم تماس نکنید پا خیلی چی نگفت پا یه خیلی قاتل بچم ما آرزو بامزه خدام دست عصبانی چی باش هیچ کار نکردی هیچ کار نکردی خدا میگه خب بخاطر می ما آزاد شد پس اگه زیاد استرس هیچ چشم هر چی هم بود هیچ چشم bu kari başına خوش زورش خوش هستی ته تقصیر منه خود زیگا همون دیگه سال خیلی خوش فراموشی داره پرسش اشتباه پسش خوش کش هشش اینو منای ما چونه وقت بکه یه حالا دی چه صافت
آرزو تا من با خیمزه حرف بزنم با حرف بزنم تا من با خیمزه صحبت کنم و داش بمونید زیاد در واسه من که این برای ما خیلی با خیلی نگاه برای باش حرف بگه اخلاق رفتار درست من زنگ زیاد دیگه کنم خب بزن کار زنگ واسه این چیاش برم دیگه خطر دی خیلی چقدر هستیده دی خیلی چقدر زورش یا خدیجه داخل همون زندون میموندی که صافت و تو چقدر زورت یا راجع احمد ما مخابره سینی که زورت تو بیا احمد هم داره اشتباه میکنه درسته به فکر آب و روش هست خب احمد چه اشتباه که خیلی ببین. هم درسته که اهم اول چون با مخابره زنده شید چون نیاد یک خدیجه چه زنده شخره که گل چیزه تا بعد از خدیجه اچه حرف نیزی از این بعد نمیبود بدای اپراتور خوبی آرم تا اصلا نیونیم این که چه صفحه همه با خدیجه ایدی خیلی زهرا رو پرداخت کنار داره شب زندان میروز رو وقت آزاد شد من بفهمه بفهم سری نمی زیاد ناش مرا اما میتونم قاتل ببینم قاتل بکنم من دو یه با تو حرف نزنم من ایتون چیار نگفت نه احمد میتونم داره ظرفا رو میشوره دیونه ولش کن که دیگه نه من خواهم کار خانتون به خاطر خودم چه صافه میگم بزنم احتمال بگیر چیزی آسمونی تو خیلی زایی گوشم که یه بار گوش به دوید گرفتی پشیمونی شب چشیدی الان هم گوشش مگه یه ببینه کول احمد بیا اینه منم خصوصی وقتی آزاده شدی تو منو قول دیبی تو منو قول دیگی نبویم زندان قول دیگی که حق بتمونه نخره قول دیگی تنه بابا نموگی ما هم حرف نزدیم میخواد گفتم دویم زنگ همزایی نترسم سه حرف دویم حرف بزنم دو من هزار تا اتفاق افتاده احمد چیزی یازای منو یازای یه درصد احتمال به اگر خدا نکرده من رو زمین اتفاق بیفته اصلا به چه عام جواب چی نمیده اما دیگه الان پچی آرزوی آشغالی چه صفحه چی ببینی یه مسایی منو کش تو بچه منو کشتی حالا هم میفهمی احمد سیسی میفهمی یه بچه منو کشتی یا که به من در چه سیسی نه هستی دست از رد یا همون بچه داره عملی حرف نشون چه صفحه چی بسید من تا احمد چلی بری تکان آرزو بس ده خود من که پرانه به تخت کش آقا تو باش بیتون تو بلش کن خواهی باش حرفی زن احمد بس ده بس تو بس ده یه بچه منو کشته دونی سیسی به خاطر نه اتفاقا اول خوشیده تو با قصری تو خود بسش رو کشتی چه صفحه خیلی بس بلش کن برم تو بشی کن آبرو منو به این بیشتر نبری دیده همسایه
من هرچی با تصادفی آزاده شدی لطفا میری بسیش که برم چیزا برم اتفاقا الان این زندگی من الان که اول با خوابی رو برم میشه تا برم میرم چیزا برم زاده ولی تو با ازیری برم خدیجه ده نو احمد قیمته که احمد نمی‌بینی خاطرت نمیخواد چه صفت احمد چردی چی کاری وقت شده احمد تازه عاقله بیره تازه پرواز چی همه هر سر آخه تفسیر ببینیش که برو برده آرزو من دیگه چند تا باید بس دیگه چی خامو زدیم حالا چه خمو تا باید کنم تاش زنده بوده که یه خریده که من با زنده مونه خرید کنیم فشار دخت فهم استایل دا فهم چه خریده زنده مونه خرید شد با خریده زنده بره بده کل دوار با بره بده تو الان خمو تا باید خو قشنگ خمو زنده مونه چی کنی تو ما که پای چی کنی خوش کنه بابا زندگی بره بده خدا خو با تو حرف میزنم میتونی اینا یه خیلی خوب میده کوی چی کنی چیزا برا یه خریده که زنده مونه خرید کنی چیزی نمیفهم برا بده یه خریده بابا بده یا دست رفتار رو بچرختم مني رمزة كم همي أنا جاكم تباهر خب باشه خب آدم ول که خب خرید زمین یا سخت نیمو برای خیلی ما برای در زندگی ما عندي لا بخا خیلی ما برای بدر شام بجی صاحب حالا نیمو همه چیز یهوی انجام بدیم صاحب کو صاحب کتی همي أنا خوي ما خیلی برای بابا من دوش برده یه دقیقه صبر کن من رو میخواد کنه دیگه چی باقی بده بس همین الان چه الان شاده تا ایرانی بس دقیقه سلیمونه به خاطر ما آقای صابونه و مگو تعبیر بجا اما خاک مستره یه چرا بابا سلام نمیدوز انا یه سر بعد من بس خلاص خلاص ول کنه تو باقی بده نمو گوشم برو داخل تو باقی بده چه صفت آشپز تو باقی بده یه چه عمل گوزنیه چه عمل گوزنیه سلام چی من یه چیزی بلش باشه بشین رو ول بکن بعد من الان ایگاه هی بچه مکابت تا خود کشتی الان هم زنده بوده اضافی عملا با همون خوبی خشش بده یا بابره بده مشکلی داری بابره بده دست زیاده خرش خواستی معلوم نیست تو چه کار با آرزو تو بیا برو سلام تو با آرزو سکار احمد به خاطر یه چی تو بیا ایرو با هم زندگی کنیم خوب بود نه بد رفتاری کنیم تو با در چیزی روشن کنم تو با آقا خدی زسته کن احمد الان با همون خوبی خب اما زنده بود تا الان اضافه بین متبادل آرزو باز هم شب درسته تنم از زندان آزاد چون دوش آوردم تمیدو خب وطن گفتم ولی دلیل برای نیست چی ما همین الان خط زنه بردیم راست آقا باش کار درست کار ندارم تا الان بوس ایرو تا ما اتن آزاد چون چه زنده مینا خوب کنیم نه چه دوباره خط زنه بریم بفرست کار خریدن لاقت آزاد بوده ناری غلط پتداری چه بس بعد سیکار ما خریدن نشو از زندگی تا ابد تعمیل کن فقط بخوای یه مدت نه همیشه خیلی زندگی بتا ما زندگیمون خوب کنیم درست کنیم مثلا الان دست زرباسه تو بچشین دو الان آبرومون بریم بخورم این خریده که باز نشه باشه اصلا کار دیگه نوشتم برای فقط برای امروز خیلی زمان با تو صحبت نکنیم ما زیاد باید زرباس کنم زیاد برام من تو گفتم اینو آزاد بکن و تو گفتم یه اصلا آدم خوبی نیسته یه خوبی بود واقعا ناری که آزادش کنی یا خوبی ناری وقتی دوی هم زنگ حرف خب تو بچردم خب اتفاقم زندونی یا آقای گوشت پشیمونیش هم کشید که یه نفهمی با تعب دوره با تعب این که یه عالمه هستی تو سگ با تعب میزنی آره سعی کن زیاد زمین زبط توی کارم بیاد اصلا کار رو خریدن آرام اصلا چه باز نشروع کرد زبط شدن بدون زمین سوای بلند بیا زمین اصلا در نه حرفی بزن نسی سعی کن دوش به دویم اینقدر زنگ نمیده دنیا رو سنت کنم که برای آرزو نه زمین آزاد که بیا دی اخباری داری بینه همه چی نبینه چقدر اوضاع کشور ناامن و واسمه تو من باز کردم من آزاد چرا وردم تو بیرو چه دست به رفتارت به چه زیاد سعی کن عصبانی بود نبینی برای خب نیخواد نه تنها با خیلی خوب رفتار کنی دیگه نیمون چه با خیلی زنی که محمد بیان با تا آرزو
این خیلی چه زنده مونه خیلی شد بعد واسه کلاس تو باز رفتاری کنیم به خاطر سینه با خودت باز هم زنده هست الا سعی کن یه مدت سعی کن گوش بده به تاج درس و من سعی هر کار دستم به انجام تا الان فقط سعی کن زیاد و بالا خیلی زحمت پیش باش زحمت مکن سعی خیلی داره خشه یا نایمون سعی خیلی آقا هر چند تا دیگه حالا مامان نه خب رسید یارو چی داری نه وقت بعد لیج زور ده خود ما بریم حالا تصمیم با بخصم خب هر چی با حرف تزن سنگار نه ای سعی داره پای میشه اساس زنگ ببره بده دی خیلی نشسته من اینجا من دیگه ببره بده آرزو خیلی چیزی نیست بالا من اما مدیر اون خیلی زیاد مطرح دیگه من باید بره بده صافت عوضی آرزو دوباره چی دیدی؟ آقا الان قرار خود متوازنه که خیلی چی خواست تا خیلی برای همه باش بس دوری زندگی بعد وقتی که زندگی کردن داری پاتو داری پاتو داری جک برادر برادر من باید هم نذارم آقا مدیرانی خیلی زندگی واسه چیز با واسه من تنها آزاد شدم آورده میدوخ الان نیمو خیلی تنها بفرستم برای باید برای بدن خیلی زندگی نیواسته مدیرانی خیلی زندگی بگو آقا تو آن خوبه چون تزینا استن آزار چون آورده میری خان با تو خوب مقصد دوباره خرید زبدی و این هم آشم کاسه خیلی بابا الا تصاب او بتا یم داد بگذره زندگی من درست کنی آس بهتر و بود چیزیش که جیرمونه همسال به دست من راحت رو بود آقا این طرف اصلا ایزنه برای خانم برایش دارم میخوام خرید زنه که مثلا اصلا خود موافق کنی سیسنی همین الان رو نمیگه اخم تا قرار قشنگ زنده نمیره خیلی چی خواهد الا صاحب کو بتا خرید یم داد این واسه من آقا تحمل نچم نمیری من یم داد نمیری نبی خود زندگی انا من با خوب انا با خوب یوم در تحمل کو بتا خرید زمین واسه اگر دی فوینا اوسی فری چیکی آقا باشه تموم میکنم انا خود تلاش رو خیلی زندگی که اومده اوست عمره اخلاق جان ما خاموشه الان که با ما خوبی خیلی خوش برام با خوش برام آقا حرف نه قول من دوش آزاد نشد هم تو اجازه هم تو گوش من بگی یه مدت تحمل کو به تا بخونم میشه ایگون خیلی زندگی بله خیلی کنه عادی یا بله مثلا دیاره با حرفی تو خیلی گوش میشونیانه گوش میشنوسی هر چیز حرف خیلی زنده بالا میگم به داخل زیم در به دایر واسه اگر دیون زنده مو خوبی خوانه کاری کن دوباره گیره یعنی پرستا پلیه فقط تنها یه را بیشتر ناری سنه دوباره خیلی با طلاق بودی همون سوش تلاش که چون طلاق بودی خیلی بابا پول نده که واقعا پول نده داشت هم وقت نطلاق اصلا من سر کارتی را من کاربار زا الان یه چه وقتی نبودی الان چه مبلغونه بگی ما بره بدن کسافت اشغال همین که آزاد شدم الان باید تو زنده نمیرم خراب شدی تو بره بدن کسافت بس نمیشه نه میتونی کسافت هیچ چیز نمیدونم خواب نمیدونم چه روانی اون رو هر چه بس با همین الان طلاق بودی نه با زنده موافقم باز کار ادم بس توني انا بس دمتي بعد تقصير هم يلا ليش لا تبيعات يزنين ناري بابا ولا شيء سقط يقول تني برام يا بس يجينا بيجي يقول تشي بس تقصير خوي تيمونيه يا زمانيه آرزو بس ده بس وای با خالی خالی چی ادونم بس ده بیرم روانی دوم چتونه خوش کنم خواهد کنم خیلی علاج خیلی مهم همین علاج تعمیل شده خوش خیلیه آرزو ده بس ده روانی احمق
خسته خانم به نظرم خوب بازی کردین، داره حرفتون کردن باور میکنه، نگران نباشید. احمد همین الان این دیوونه و این هونه تو سرا من نمیتونم اینا تحمل کنم. همین الان گوش سرا خدا بس یه چیز بس هاگه اینو چه خطا خودی گوشی آقا چه سبب این مدل خیلی بد میروسی بس بیا آروم عزیزم بس کافیه نمی‌سی خواب ببینیمت بقى سرا تقاتل بتمنی بقى سرا خوب بس تا خودکشی بس چه بس عزیزم بلش کن دام تا خب قرار تو پیش اصلا نیست لایتی من برو تو بشید اوی اوف اوی صدق وای نه خیلی که من نمی‌تونم باید زندگی کنم بس خلیزه سگا یا زای منی یا زای خلیزه یا کار انتخاب یا سگا یا مکاشم یا خلیزه باشی به زنگ چه برفت نیزی تو نیستی من یه چیز خوبه یه چیز کوتاه یه چیز کوتاه من نمی‌تونم با خیلی زندگی کنم من نمی‌تونم باید زندگی کنم سگا یا زای منی یا زای خلیزه اگر من نخیلی آقا یا خلیزه نکنم یا من نکنم من نمی‌تونم با خیلی زندگی کنم میخوای فشار خود میاد بخواست بلا کن بیا برو بدم بیا زای ایرانه تو با بدم زای چی نگاه عمل مشخصی چه صافت بلش کن دو سر در میکنه زیاد فشار خود میاد میفهم من خب من نگوستم اون پر دیگه خب من با تن نزدم من صد ور نگفتم برو دو امریکا یه مدت زندگی مو بگذار وسطونم سکنم من ترا باید زندگی کنم یه مدت میتونم یه ثانیه باید زندگی کنم دیگه یه مدت وقت قبلا همینه جوری علاقه وقتی من تنی خمس ست سنگی من جوری زیاد در موزه قرص است که با هم برم خوش نمیشه خود بهتری دیگه در عمل کنی خب آبره به در بزنی وای یه سنه لیشتیم زنیم ها یه سنه چی لیشتیم وای این هر دایی بیاد بیان کار کن بیسته بخشه به سونش که بدن الان شرایطش نیچه میتدام هذا وجهي فما يعمل وجهي فما يعمل سيارته چه صفت بابا رمضان بابا زنه بابا چه صفت چی بخمیاد ببرم تو کوبتا تبی چه صفت بس آرزو بلش بله شام مواد بگیتاد عیبته یه چی نخون دیوونه بلش بزنم بیم آتم زاده از سنه آقا من نمیتونم باید زندگی کنم من نمیتونم باید زندگی کنم این هر چیزی تا یاد دارم اونایی به اوش آورد طلاق شد خیلی سلام در دیگه این از شار خود میدارن نه استرس خود واردم بس نمیخواستی دست سردرت خواهم شد بس این از شار خود میاخون با هم و تیگم با هر چیز رو میدونم تیگم کار رو نکنی کار رو اصلا خیلی دارم بگیم هیچی هشت من قشنگ تا بشیره زود فاصل بترم دیوام یه چیز کوتاه بگیم میشه من اینجا وای سلام ستون دراز رو بجو پیچه استران تو حالت ستوری بهتری بون صدا همینه
بس خاطر تعمل آتو از زیاد سلسله میگه اناستش دردی که نه اعصابش خوبه ببینش کن هیچی اش نگو قرص سردن نمی قرص داخل بیمارستان موقعی چیدن قرصه مالین قرص چیدی مالی سرد دارن هر کارت مثلا چه خوشبخت اطراف نه قرص سردن چون من قرص سردن چجوری این قرصه؟ یعنی در جا عمل میکنه چجوریه؟ ما بگذاریم یا مدت بالا خوش بگذاریم مثل یه روز دو روزه بود یعنی با هم مصرف کنه؟ یعنی احمد جان خیالت راحت رو اطلاق کنه ولی اون بنخصه یکی ده پیش رو قرص نخوش تحصیل شد بهش دیگه داده غذا باید خوب مانده باش خوب رفت زیاد سعی کنیم هم خوش بده